Frankenstein by Mary Shelley. Retold by Margaret Tanner. فرانکیستاین نوشته مری شلی، بازنویسی شده توسط مارگرت تانا از انتشارات میلان. فرانکیستاین بدون شک یکی از ماندگارترین رمان‌های علمی تخیلی تاریخ ادبیات جهان است که در ایران به دکتر فرانکیستاین معروف است. نویسنده این اثر شگفت‌انگیز خانم مری ویلستونکرافت شلی یک رمان نویس انگلیسی بود. وی در سال 1797 در سامستاون لندن به دنیا آمد و در سال 1851 در چستر اسکوئر لندن درگذشت. 2. The secret of life. 2. راز زندگی. I was very happy at the university. I worked hard and my professors were very pleased with me. تو دانشگاه خیلی خوشحال بودم. سخت کار میکردم و استادانم ازم خیلی خوشحال بودن. I studied science, chemistry and medicine. من علوم میخوندم. شیمی و داروسازی. I wanted to learn everything about the human body. میخواستم همه چیز رو درباره بدن انسان یاد بگیرم. I also wanted to learn about the mind of man. همچنین میخواستم درباره ذهن انسان بیاموزم. Most of all, I wanted to learn the secret of life. بیشتر از همه میخواستم راز زندگی رو یاد بگیرم. What was the difference between a living person and a dead body? بین یک شخص زنده و یک بدن مرده چه فرقی بود؟ Why did a dead body turn to dust? چرا یک جسم مرده به خاک تبدیل میشد؟ Could a dead man come alive again? یه آدم مرده میتونست دوباره زنده بشه؟ I worked hard to find the answers to these questions. برای پیدا کردن جواب این سوالات سخت کار میکردم. I read many old books. من کتابهای قدیمی زیادی رو خوندم. The writers said it was possible to create life. نویسندگان میگفتن به وجود آوردن زندگی امکان داشت. They said it was possible to make a dead man live again. اونا میگفتن امکان داشت یک آدم مرده رو دوباره زنده کرد. But the writers did not say how it could be done. اما نویسندگان نگفته بودن چطور ممکنه که انجام بشه. I lived in a house in the old part of the city. من در یک خانه در قسمت قدیمی شهر زندگی می‌کردم. I had a laboratory there where I worked alone. اونجا یه آزمایشگاه داشتم، جایی که تنها کار می‌کردم. No one knew what I was doing. هیچ کس نمی‌دونست که من داشتم چی کار می‌کردم. In the evenings I read in my library. عصرها در کتابخونه‌ام مطالعه می‌کردم. Sometimes I did not sleep all night. گاهی وقتا تمام شب رو نمی‌خوابیدم. The months passed and I forgot about my family and my friends. ماه‌ها گذشت و من خانواده و دوستانم رو فراموش کردم. I had only one thought. I wanted to find the secret of life. من فقط یه فکر داشتم. می‌خواستم راز زندگی رو پیدا کنم. I went to hospitals and watched men dying. به بیمارستان‌ها می‌رفتم و آدم‌های در حال مرگ رو تماشا می‌کردم. I listened to their cries. I watched their bodies grow old and ugly. به زجه‌هاشون گوش می‌دادم. بدن‌هاشون که پیر و زشت می‌شد رو تماشا می‌کردم. I paid men to steal bodies from graveyards. به مردانی پول دادم که اجساد رو از قبرستون بدزدن. These men dug up the bodies from the ground. این مردان اجساد رو از زیر زمین بیرون می‌کشیدن. They brought them to my laboratory at night. اونا شبونه اونا رو به آزمایشگاه می‌آوردن. I cut up the bodies. من اجساد رو تیکه تیکه می‌کردم. Everywhere I smelt death. Death and blood. همه جا بوی مرگ حس می‌کردم. مرگ و خون. People were frightened of me, but I did not care.
مردم از من وحشت داشتن، اما برام مهم نبود. I knew that death would change them. میدونستم که مرگ اونها رو تغییر میده. Their blood would stop moving. خونشون از حرکت می ایسته. Their skin would become wrinkled and yellow. پوستشون چروکیده و زرد میشه. I wanted to help them. I was working hard to find the secret of life. میخواستم کمکشون کنم. داشتم سخت کار میکردم تا راز زندگی رو پیدا کنم. I bought blood from living men. از آدمهای زنده خون خریدم. Was the secret of life in the blood? راز زندگی در خون بود. I looked at men's brains, soft and grey. به مغز نرم و خاکستری آدمها نگاه میکردم. Was the secret of life there? راز زندگی در اونجا بود. Then, one night, there was a terrible storm. سپس یک شب یک طوفان وحشتناکی بود. The sky was covered with black clouds. آسمان با ابرهای سیاه پوشیده بود. Thunder crashed and the rain fell. Lightning flashed in the sky. رعد می‌غرید و باران می‌بارید. برق در آسمان می‌درخشید. Suddenly, the lightning gave me an idea. I knew what I had to do. ناگهان برق یه ایده به من داد. میدونستم چی کار باید بکنم. I began my work carefully. کارم رو با دقت شروع کردم. I took parts of dead men from hospitals and graveyards. قطعات آدم‌های مرده رو از بیمارستان‌ها و قبرستان‌ها گرفتم. I put the parts together to make a human body. قطعات رو برای ساختن بدن یک انسان کنار هم قرار دادم. I was making a man. داشتم یه آدم می ساختم. A huge man. The biggest, strongest man who had ever lived. یک مرد خیلی بزرگ. بزرگترین و قویترین مردی که تا به حال زنده بوده. This man was going to come alive. این مرد قرار بود زنده بشه. I had found a way to create life. من راه ایجاد زندگی رو پیدا کرده بودم. This man was going to live. این مرد قرار بود زنده بشه. He was a good-looking man. His face was handsome and kind. His huge body was strong and well-made. اون مرد خوش‌چهره‌ای بود. صورتش زیبا و مهربون بود. بدن بسیار بزرگش قوی و خوش‌اندام بود. Day by day, I joined each part together. روز به روز من قطعات رو به هم وصل می‌کردم. At last he was ready. در آخر اون آماده بود. He was ready to receive life. او آماده دریافت زندگی بود. The body lay on a table in my laboratory. بدن روی میز در آزمایشگاه هم دراز کشیده بود. I had joined the hands, feet and head to metal wires. دستها، پاها و سر رو با سیم‌های فلزی به هم وصل کردم. These wires went up to the roof of my house. این سیم‌ها به بالای بام خانه من می‌رفت. Now, I had to wait for a storm. حالا باید منتظر طوفان می‌بودم. When the power of the lightning flashed down through the wires, the man would live. وقتی که نیروی برق از طریق سیم‌ها به پایین می‌درخشید، مرد زنده می‌شد. A few days later, clouds covered the sun. یه چند روز بعد ابرها خورشید رو پوشاندن. The sky became dark. آسمان تاریک شد. I knew a storm was coming. میدونستم طوفان داره میاد. I opened the windows of the laboratory and waited. پنجره‌های آزمایشگاه رو باز کردم و منتظر شدم. Lightning began to flash, and I heard thunder. برق شروع به درخشیدن کرد و رعد رو میشنیدم. A flash again, and now the thunder was nearer. یک درخشش دیگه و رعد نزدیکتر بود. Then the lightning was all around me. It flashed blue and silver. سپس برق در تمام اطراف من بود. اون آبی و نقره‌ای می درخشید. Thunder crashed and the room was as light as day. رعد غرش کرد و اتاق همچون روز روشن بود. Suddenly it happened. The lightning hit the wires on the roof. ناگهان اون اتفاق افتاد.
برق به سیم‌های بالای بام خورد. The sparks of light came down the wires. I looked at the huge body. جرقه‌های نور از سیم‌ها پایین اومدن. من به بدن بزرگ نگاه کردم. The silver light reached the hands, the feet, and the head. نور نقره‌ای به دست‌ها، پاها و سر رسید. The body was covered with a blue and silver light. بدن از نور آبی و نقره‌ای پوشیده شد. For a moment everything was quiet. Was it moving? No. Yes. برای یک لحظه همه چیز ساکت بود. داشت تکون می‌خورد؟ نه. آره. An arm moved and then a leg. یک دست حرکت کرد و بعد یک پا. Then I heard breathing. Yes. The man was breathing. He was alive. بعد صدای نفس کشیدن شنیدم. آره، مرد داشت نفس میکشید. او زنده بود. The body moved and I went nearer. I held out my arms and smiled. بدن حرکت میکرد و نزدیکتر رفتم. دستانم رو باز نگه داشتم و لبخند میزدم. The man sat up and turned his head. مرد نشست و سرش رو برگردون. His eyes were open. Oh God! چشمانش باز بود. وای خدا! What had I done? What had gone wrong? من چی کار کرده بودم؟ چه اشتباهی شده بود؟ The man's skin was wrinkled and yellow. پوست مرد چروکیده و زرد بود. His eyes were yellow and dry. چشمانش زرد و خشک بود. His thin black lips opened in a terrible smile. لبان نازک و سیاهش با یک لبخند وحشتناک باز بود. I had not made a man. I had made a monster. من یک انسان نساختم. من یک هیولا ساختم. I ran out of my laboratory and down the stairs. از آزمایشگاه بیرون دویدم و از پله‌ها پایین رفتم. I heard the slow, heavy footsteps of the monster as he followed me. قدم‌های آهسته و سنگین هیولا رو همونطور که دنبالم می‌کرد می‌شنیدم. There was another flash of lightning. Thunder crashed over the house. یک درخشش دیگه‌ای برق زد. رعد در بالای خانه قرید. I stopped and looked back. The monster was standing at the top of the stairs. ایستادم و به عقب نگاه کردم. هیولا بالای پله‌ها ایستاده بود. Behind him were red and yellow flames. Fire. My laboratory was on fire. پشت سر شعله‌های قرمز و زرد بودن. آتش. آزمایشگاه هم در آتش بود. I gave a terrible cry as the monster moved towards me. همانطور که هیولا به سمتم حرکت می‌کرد، فریاد وحشتناکی کشیدم. Then I fell down and everything went black. بعد به زمین افتادم و همه چیز سیاه شد. امیدوارم از این قسمت خوشتون اومده باشه و ادامه داستان رو در قسمت بعد دنبال کنید. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.